سلام بچه ها، ما مالا خونه سوگن باشه. خونه سوگندیم. دوست سوگن خواب اینجا شد اومدن. نمیدونم چیکار میکنه، چیکارا میکنید. این روزا دیگه خبری نیست. شما دیگه من لاک نمیکنی شما. چرا؟ من خوبم. من بچه از مدرسه نیافتم. با قاسی آبجو مدرسه نیافتم. برم که من خونه خود سوگن خب بیام دیگه. خونه سوگن بیام سفارشو بشورم دیگه. اومدم خونه شون دیگه. سفار اشوستن. الان درست کشیدن. یه سر پرتقال خوردم. سوگن خانو کلوبوچ خورد. الان منم اتاقاشو تمیز کنم. خیلی شلخت است بچه ها. خوابیده بود بیچاره. 7 صبح بیدار بود. رفت سالن ناخوناش درست کنه.